با سلام و درود خدمت همه شما عزیزان در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 73مین برنامه آپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. نظر به اینکه هفته گذشته برنامه‌ای ساخته نشد، این هفته سعی میشه به اخبار 2 هفته گذشته پرداخته بشه. بدین ترتیب که ابتدا به سراغ یکی از مهمترین رویدادهای کشور که 2 هفته پیش روی داد میریم. بعد از آشکار کردن ابعاد مختلف آن، به موضوع خط قرمز و واکنش‌ها به عبور از آن میپردازیم. بعد اندکی در اخبار مربوط به قاچاق کالا، فساد و برخورد قوه قضاییه تأمل میکنیم و در انتها هم به موضوع قدمزنی در ژنو و تبعات آن میپردازیم. 2 هفته پیش در مجلس شورای انقلاب اسلامی یک اتفاق خیلی مهم افتاد. اعتراض به سخنان یکی از نمایندگان مردم تهران، جلسه علنی امروز مجلس شورای اسلامی رو دقایقی متوقف کرد که این دقایق تاریخی بودند و اون نماینده پسر یکی از نزدیکترین یاران نزدیک امام بود. علی مطهری در نطق میان دستور خودش با اشاره به فعالیت‌های رسانه‌ها در سالروز 9 دی گفت امسال برخی رسانه‌ها از جمله صدا و سیما راه افراط پیمودن و بر طبل تفرقه کوبیدن و ماهیت 9 دی رو آنگونه که دوست داشتن معرفی کردند. اگر بخواهیم روز 9 دی را مظهر تفرقه میان ملت قرار دهیم، دیگر یوم الله نخواهد بود بلکه یوم الشیطان خواهد بود. وای 9 دی که آقای بزرگ اینقدر روش تاکید میکنن و به عنوان روز ملی تجدید میثاق ملت با نظام ازش یاد میکنن، شد یوم الشیطان. آقای مطهری دیگه چی فرمودن؟ علی مطهری در ادامه نطق میان دستور خودش به حصر خانگی سران فتنه اشاره کرد و گفت همچنان حصر رو بدون حکم قضایی و خلاف اصول متعدد قانون اساسی میدونن. اما آقای ابوترابی فرد نایب رئیس مجلس که ریاست جلسه علنی رو بر عهده داشت، خطاب به آقای مطهری گفت شما در فضای واقعی کشور قرار دارید و آنچه در مورد این افراد انجام شده با نهایت رأفت و رحمت اسلامی و با توجه به مصالح ملی بوده است. بله، دست آخرم آقای ابوترابی فرد نایب رئیس مجلس، یعنی خود رئیس اصلی، اون موقع رفته بود گل بچینه. نطق آقای مطهری رو قطع کرد و تنفس اعلام کرد. آقای ابوترابی فرد با قطع سخنان آقای مطهری برای برقراری نظم جلسه بر اساس آیین‌نامه تنفس اعلام کرد و پس از تنفس 25 دقیقه‌ای نشست علنی مجلس از سر گرفته شد و نمایندگان مجلس شورای اسلامی بررسی لایحه یک فوریتی رفع موانع تولید رقابت پذیر. یعنی نطق آقای مطهری هرگز تمام نشد و یه جورایی نذاشتن ایشون حرفشو تو مجلس بزنه. عدالت اسلامی و مردم سالاری دینی، یعنی نماینده مجلسی که 1000 تا فیلتر هم رد شده نمیتونه هر حرفی رو بزنه. این گزارش یا ماسمالی صدا و سیمای ملی از این ماجرا بود. البته گزارش‌های مشابه این هم از بخش‌های خبری دیگه پخش شد، اما در همون روز یک فایل صوتی از این ماجرا منتشر شد که بخش‌های تاریک و سانسور شده این ماجرا رو روشن کرد. این جانب حصر خانگی آقایان موسوی و کروبی و خانم رهنورد را پس از پایان آشوب‌های خیابانی بدون حکم قضایی، همچنان خلاف اصول متعدد قانون اساسی، تشکر. جناب آقای مطهری دیگه آقایان اجازه بدن، اجازه بفرمایید. هیچ یک از نمایندگان مجلس اجازه نفرماییدند و این لرزش صدای آقای ابوترابی فرد نایب رئیس مجلس حکایت از میزان شدت این اجازه نفرماییدن داشت و در نهایت آقای ابوترابی فرد نایب رئیس مجلس مجبور شد با آقای مطهری وسط نطقشون تذکر بده که این موضوع موجب واکنش آقای مطهری شد. و جناب آقای ابوترابی هم بهتر بود که بعد از نطق من این صحبت رو میفرمایید. نه آخه شما صحبتی میفرمایید که اصلا انضباط مجلس رو به هم میریزه. نباید به هم بریزه. نه، باید رعایت بشه. شما باید در مذاکرات و صحبتتون طوری صحبت کنید که انضباط جلسه حفظ بشه. بفرمایید. بفرمایید. هر کسی آزاد نظر خودشو اعلام کنه. و آقای مطهری سعی کرد در میان این هیاهو به حرفاش ادامه بده، اما نمایندگان ولایت مدار، رؤوف و البته شریف مجلس اجازه ندادن.
اونم چه اجازه ندادنی. خوشبختانه فیلم این گلکاری نمایندگان مجلس در فضای مجازی منتشر شد که توجه شما رو به بخشی از اون جلب میکنه. خلاصه این شد که آقای ابوترابی فرد نایب رئیس مجلس 25 دقیقه تنفس اعلام کردن و بعد از اون همه به سر جاهاشون برگشتن، حتی خود رئیس مجلس که رفته بود گل بچینه. و در نهایت نطق آقای علی مطهری کلاً فراموش شد. اما این روش در مجلس شورای انقلاب اسلامی اصلاً تازگی نداره. به حاصل خشونت‌ها و بیرحمی‌ها، افزوده شدن ناراضی‌ها و انتقام خواهان و برگشت کنندگان از انقلاب و دین است. بخشی از نطق پیش از دستور آقای مهدی بازرگان نخست وزیر مستعفی نظام مقدس در سال 62 بود که در نهایت منجر به کتک خوردن ایشان در صحن عمومی مجلس شورای انقلاب اسلامی توسط نمایندگان رؤوف و رحمانی نظام مقدس شد. در مجلس ششم هم وقتی آقای علی اکبر موسوی خوئینی ها نماینده وقت مجلس مشغول خواندن نطق پیش از دستور خود بودند، مورد حمله برخی از همین نمایندگان رؤوف قرار گرفتند. اصولا نظام مقدس زبان دیگری برای برخورد با تفکر دیگر بلد نیست و با منطق و استدلال کاملا بیگانه است. هفته گذشته سالگرد ترور حسن علی منصور توسط نواب صفوی و گروهش بود. شاید بیراه نباشه اگر بگیم گروه فداییان اسلام طلایه‌دار خشونت مذهبی که امروز در دنیا دیده میشه بوده. نطفه این نظام از ابتدا با ترور و زور بسته شد و به همین دلیل هم بعد از به سر کار آمدن نظام مقدس در ایران، ترور و کشتار، تهدید و ارعاب مخالفین معترضین در سراسر دنیا آغاز شد و تا همین امروز ادامه داشته و به طور کلی هر نوع ترور که ربطی به خشونت مذهبی داره در هر کجای دنیا که اتفاق میفته بی ربط به نظام مقدس نیست. حداقلش اینه که از نظام مقدس الگو برداری شده. درست مثل حوادث 2 هفته گذشته در فرانسه. نظام مقدس با برگزاری متعدد تظاهرات در برابر سفارت فرانسه و مکانهای دیگه به بهانه تکرار کاریکاتور توهین‌آمیز به طور تلویحی از کشتار پاریس حمایت کرد. اهانت به رسول اکرم و مقدسات اسلام در یک نشریه فرانسوی دلیل حضور این دانشجویان، استادان و قشرهای مختلف مردم مقابل سفارت فرانسه در تهران است. این گوشه از خروش مسلمانان است در دفاع از هستیشان. محمد جان ماست، محمد در قلب ماست. متوجه شدین؟ خروش مسلمانان در دفاع از هستیشان اینجوریه. فحش و داد و بیداد و مرگ فرستادن و تهدید کردن و کفش برد کردن و اینا و همه اینا یعنی که از این اسلام نهراسید. این اسلام دینی است رحمانی و اسلام هراسی توطئه غربی هاست و کلا کسی نباید از اسلام بهراسد. خوب است بر سر عقل آیند، کمی فکر کنند، معنی آزادی بیان را بفهمند. بله، آزادی بیان یعنی که اگر راجع به یونس پیامبر یه چیزی بگی حکم اعدام درجا صادر بشه و بعد از 8 سال اجرا بشه. واقعا باید بیان از این آقای مکارم شیرازی که هر روز چیزی رو حرام اعلام میکنه آزادی بیان یاد بگیرن و ماجراجویی را کنار بگذارند، از مسلمانان جهان عذرخواهی کنند
و دنیا را به بی‌ثباتی و ناآرامی نکشانند که دامن خود اونها را هم خواهد گرفت. نشستن توی دخمه‌شون و از اونجا دنیا رو تهدید میکنن به بی‌ثباتی و ناآرامی. البته از محل درآمد مردم ایران ها. و همه اینا به خاطر کشیدن یه نقاشیه. این بار هم در واقع جریان رسانه‌ای غرب و صهیونیسم جهانی به دنبال این هست که خودش رو در اهانت به جریان حق ساحت خودش رو در جهان نشون بده. با اهانت به جریان حق ساحت خودش رو در جهان نشون بده؟ این یعنی چی؟ استکبار فعلا پشت دموکراسی، پشت آزادی، پشت زدن تروریسم و اینها پنهان شده، ولی داره همون مبارزه خودش که با حقیقت و اسلام ناب هست و ادامه میده. هر گونه اهانت و جسارتی به محضر و ساحت قدس رسول اعظم صلی الله علیه و آله و سلم، این خط قرمز ماست. خط قرمز ایناست. اینی که سرمایه‌های کشور میلیارد داره اختلاس میشه و تو فساد حل میشه، خط قرمز نیست. یعنی که این همه مسلمون در سراسر دنیا اسلحه دستشون گرفتن و دارن همدیگر رو میکشن، خط قرمز نیست. دولت بشار اسد توی 3 سال گذشته 250,000 تا مسلمون رو کشته، خط قرمز نیست. خط قرمز فقط یه جاهایی رد میشه که یه نفعی داشته باشه. خلاصه در همون زمانی که مردم سرگرم به اثبات رسوندن اسلام رحمانی بودن و به استکبار جهانی اعتراض میکردن، اتفاقات دیگه‌ای هم در کشور در جریان بود. رئیس ستاد مرکزی مبارزه با قاچاق کالا و ارز در همایش تخصصی پلیس مبارزه با قاچاق کالا و ارزش کالاهای قاچاق مکشوفه در سال 92 رو 60,000 میلیارد تومان اعلام کرده و گفته این رقم 2 برابر کل بودجه عمرانی کشوره. یعنی تقریباً 20 میلیارد دلار کالای قاچاق فقط در یک سال، که البته یه حجم کوچکی از اون واقعا کشف شده. این رقم 2 برابر بودجه عمرانی کل کشوره و پر واضحه که این حجم از کالای قاچاق نمیتونه به وسیله کامیون یا لنج وارد کشور شده باشه، اونم فقط در یک سال. یعنی این حجم از کالا فقط روی کشتی جا میشه. اما یه نکته جالبتری در این گزارش بود. برآوردی انجام میدادم که ما زیر 100 میلیونیامون که حدوداً 64,000 پرونده است، اگر بخوایم میانگینی در نظر بگیریم تقریبا هر پرونده بین 10 تا 15 میلیون تومان ممکن در بیاد. 64,000 پرونده ضرب در 15 میلیون هم که بگیریم میشه 960 میلیارد تومان. یعنی تقریبا 1/60 کل مبلغ. و این گویای اینه که ما حجم عمده ای از حوزه مبارزمون رو روی کیسای کوچیک بستیم، در حالی که اگر انشالله بشه به گونه عمل کرد که ما توجهمون انشالله بتونیم ببریم بیشتر روی عناصر دانه درشت، شبکه‌های اصلی. انشالله همون شبکه‌هایی که خودشون اسکله دارن، کالاهاشون هم اصلا کشف نمیشه. حالا چه کالاهای قاچاق میکنن؟ سالانه حدود 60 میلیارد نخ سیگار در کشورمون دود میشه میره هوا. هر 1 میلیون نخ مساوی 1 مرگ. گفته میشه از این 60 میلیارد نخ 20 میلیاردش قاچاقه. هر یک کانترتلری 1 میلیون پاکت میشه 20 میلیون نخ. 20 میلیارد تقسیم بر 20 میلیون بکنید میشه 1000 تریلی. حداقل بین 1000 تا 1200 تریلی قاچاق میشه سیگار به داخل کشور. سیگار فقط یه نمونه از این کالا هاست. حداقل 1000 تریلی لب به لب سیگار قاچاق میشه به کشور. قاچاق رسمی. چرا اون موقع؟ برای اینکه سیگار قاچاق نه کیفیت داره نه استاندارد داره. بعد فرار از مالیات میکنه. قیمت سیگار ما از 800 تومان تا 4-5,000 تومانه. ما ارزون ترین قیمت سیگار رو تو کشورهای منطقه داریم. یعنی حتی در مورد شمال عراق با ترکیه که اصلا قابل مقایسه نیست، با امارات اصلا قابل مقایسه نیست، توی امارات 3 برابر تا 4 برابر قیمت سیگار. چون وقتی یه جنسی قاچاق وارد کشور میشه، مالیات و گمرکی که قرار ریخته بشه به خزانه کل کشور تا همه مردم ازش استفاده کنن پرداخت نمیشه. در عوض سیگار ارزون میدن به مردم تا بیشتر سیگار بکشن. کالاهای قاچاق دیگه هم کل صنایع و اشتغال رو در کشور تهدید میکنن. از این طرف هم انواع سوخت و
پوست حیوانات حیات وحش کشور و حتی خاک کشور قاچاق میشه به خارج و این قصه سر دراز دارد که از حوصله این برنامه خارجه. اما در همون روزایی که مردم نگران خط قرمز بودن و دائم داشتن تظاهرات میکردن، رئیس پلیس کشور هم حرفای جالبی فرمودن. این مؤسسات مالی و اینها که همینجوری این قارچی درست میشن با یه دونه مجوز صندوق قرض الحسنه یه شعبه‌ای یا خانوادگی درست شده به 500 شعبه. پس این مقررات و ناظرین کجان؟ همینجان. اون مؤسساتی هم که قارچی درست میشن یا مال خود ناظرینن یا به واسطه یه معنویاتی به ناظرین وابسته میشن. که یکی از این مؤسسات بانک مرکزی آورده 28 اسفند ازش تعهد گرفته که شما حق توسعه نداری. 29م که تعطیل شده تا 4م که باز شده ایشون 150 تا شعبه اضافه کرده. دقیقاً. من الان همین حالت شما رو پیدا کردم. گردنم درد گرفت. 150 تا شعبه فقط تو یه بعد از ظهر. وقتی بانک پلیس رو مزاحم خودش میبینه در رسیدگی و پرونده کسی که مال بانکو برداشته برده یا خلاف قوانین اینجا وام گرفته، بانک حاضر نیست شکایت کنه، چون میگه اگه من اینو شکایت کنه این پرونده باز شد اعتبار من میفته تو جامعه. نه این نیست. میدونید چرا بانک ها پلیس رو مزاحم خودشون میدونن؟ چون بانک ها خودشون به خودشون وام دادن. به این ترتیب که بانک ها یه سری شرکت ها و کارخونه ها رفتن خریدن که اون شرکت ها و کارخونه هایی که مال خود بانکان اومدن از خود بانک ها وام گرفتن. بعد دیدن که بانک مال خودشونه، بونگا مال خودشونه. خب چه آزاری وامو پس بدن؟ پلیس چی میگه اصلا اینجا؟ رئیس پلیس آگاهی ناجا هم آماری از کشفیات اختلاس و تبانی در 10 ماهه گذشته داشت. اختلاس که 27% ما افزایش داشتیم، تبانی در معاملات دولتی بالغ بر 20% افزایش داشتیم تو این 10 ماه نسبت به 10 ماه سال گذشته. این آمار مربوط به 10 ماهه گذشته میشه. البته اگر صدا و سیمای ملی صدای ایشون رو پایین نیورده بود ایشون هم اینجوری داشت میگفت، چون از اینجور آمارها ماشاءالله در نظام مقدس هم اینجوری داره موج میزنه و اساساً از کنترل خارج شده. چه جوری میشه که اینطوری میشه؟ یعنی یکی میره شرکتی سهامی خاصه، بعد میره سهام منتشر میکنه، خودشم برای خودشم کارگزاری بورس درست میکنه داخلی. اینا این چه جوری میشه؟ بعد کلی جلو رفته، حالا تازه ما باید بریم جلوشو بگیریم. تازه اگر شما واقعا هم بخواین جلوشو بگیرین نمیتونین جلوشو بگیرین، چون این مؤسسه‌ای که رفته برای خودش بورس درست کرده و سهامی عام درست کرده به احتمال قریب به یقین به واعظ طبسی یار شفیق و عزیز آقای بزرگ وصله. دادستان کل کشور هم در حاشیه این نشست درباره پرونده پدیده شاندیز گفت ورود به پرونده پدیده برای رفع نگرانی هاست. اقدامات قضایی که داره میشه و پیگیری هایی که داره در مورد رسیدگی میشه در راستای آن است که یه وقت خدای نکرده مردم و سهامان ها مورد آسیب قرار نگیرن. یعنی از نظر قوه قضاییه اصلا خلافی صورت نگرفته، ولی از اونجایی که قوه قضاییه خیلی به فکر مردمه فقط میخواد نگرانی مردم رو رفع کنه. اما رئیس کمیسیون اصل 90 مجلس در حاشیه این نشست درباره پرونده پدیده شاندیز که در روزهای گذشته رسانه‌ای شده گفت اصل فروش سهام این شرکت که به صورت عام واگذار شده دارای ایراد قانونیه و باید اصلاح بشه. سهامی که در اختیار مردم هست و فروخته شده تطبیق داده بشه با مجموعه اموال و دارایی‌های شرکت. یعنی به غیر از اینکه قانوناً اصلا حق نداشتن خارج از سیستم بورس سهامی عام درست کنن و اونو به مردم بفروشن که این خودش یه قانون شکنی بزرگه، میزان دارایی شرکت هم با میزان سهامی که فروخته شده به مردم یه خورده تفاوت داره. یعنی میزان دارایی شرکت مثلا اینقدر بوده ولی اینقدر سهام فروخته شده که میگن اختلاف این دوتا 94,000 میلیارد تومان ناقابله. میگن البته کار اقتصادی نباید توأم با تخلف و فساد باشه. اگر در یک بخشی شرکتی اجازه گرفت برای تبدیل باغات و اراضی کشاورزی تغییر کاربری اونها، این نباید
بخش‌های دیگه هم ضمیمه این بشه. تخلفات هم عمده‌اش رو 2-3 تا سازمان اعلام کردن به دادگستری که اون مورد رسیدگی داره قرار میگیره و این موارد هم از طریق دادسرای مشهد به صورت جدی داره دنبال میشه. اوه خدا رحم کنه که اینم داره به صورت جدی دنبال میشه. چون معمولا هر چی در قوه قضاییه به صورت جدی دنبال بشه آخرش جای مجرم و قربانی عوض میشه. مثل پرونده اسیدپاشی در اصفهان که بعد از چند ماه هنوز مجرمینش دستگیر نشدن ولی معترضینش مثل خانم مهدیه گلرو تو زندانن. در کنارش هم من میخوام به مردم عزیزمون که بعضن مراجعه میکنن به بخش‌های مختلف نوعی از نگرانی ها، نه، تمام این اقدامات در جهت آن است که رفع نگرانی اونها بشود، یعنی هم بتونه کار اقتصادی دنبال بشه و هم جرم و تخلفی وجود نداشته باشه. توجه کردین؟ یعنی قرار نیست این پروژه متوقف بشه یا سهام فروشی قطع بشه. فقط قوه قضاییه نمیخواد شما نگران باشید و بدون نگرانی برین سهاماتون رو بخرید. قوه قضاییه هم از شما حمایت میکنه و همیشه به فکر شماست. درست مثل مبارزه با پرونده‌های زمینخواری. میریم به ارتفاعات مشهد، کوه‌هایی که کم کم داره جاشو به آپارتمان‌ها میده. البته ساخت و سازها جواز شهرداری هم داره. کوهبری‌های در عرصه بالادست هم به صورت بسیار زیاد انجام شده. منطقه‌ای که قرار بود کمربند سبز مشهد باشه هم فراتر از این کمربند هم مورد تصرف و تغییر کاربری قرار گرفته. اما نگران نباشید. قوه قضاییه از حق شما دفاع خواهد کرد و این کمربند سبز رو به شما مردم مشهد باز خواهد گردوند. تخریب واحدهای مسکونی غیرمجاز ساخته شده در اراضی ملی. این واحدهای مسکونی که در اراضی ملی مسیر کمربند سبز مشهد ساخته شده بودند بالاخره تخریب شدند. دیدین گفتم؟ البته من در این قسمت از کمربند سبز مشهد اثری از اون برجا نمیبینم. راستای اجرای مصوبات شورای حفظ حقوق بیت المال در اراضی ملی و منابع طبیعی مبنی بر رفع تصرف از اراضی ملی در منطقه خسروآباد هستیم، در واقع در ارتفاعات جنوب مشهد که به عنوان ریه‌های تنفسی شهر مشهد شناخته میشن هستیم که این احکام با حمایت‌های خوب دادسرا و دادستان محترم و معاونت پیشگی از وقوع جرم داره اجرا میشه. روستایی‌ها نمیتونن بیان اراضی ملی رو تصاحب کنن و در اونجا باغداری و دامپروری کنن، اما یک نهادهایی میتونن بیان در همون اراضی ملی مجوز برج بگیرن. یه مثال دیگه از همین مجوز برج گرفتن مربوط میشه به کنار رودخونه جاجرود. بستر سد لطیان 10 کیلومتر اومدیم بالاتر سمت فشم و رودبار قصران. تو بستر رودخونه جاجرود همونطوری که مشاهده میکنید یه هتلی دارن میسازن چند طبقه. بعد از پخش این گزارش مالک هتل با 23 تماس گرفت و گله کرد که برای ساخت هتلش مجوز داره. صحبت‌هایی که با واکنش تند مسئولان محلی روبرو شد و میگفتن از اونجایی که این هتل در حریم کمی و کیفی رودخونه جاجروده بی برو برگرد باید تخریب بشه. یک پایه‌های هتل داخل حریم کمیه. خب با وجود این همه مشکل آب که کشور داره و مخصوصا سد لطیان که داره خوش میشه، بعد به طور جد این موضوع رسیدگی بشه و این هتلی که یه پایش توی رودخونه جاجروده خراب شه و مسئولینی هم که مجوز ساخت این هتل رو دادن مجازات شن. صدور حکم هتل آرینا 5 روز بعد از موضع‌گیری رئیس دستگاه قصر. آخرین هیئتی که مأموریت یافتن از طرف کمیسیون ماده 99 یه هیئت منتخب 3 نفره بود که بررسی کردن و گزارش مستند دادن که 3 طبقه مازاد بر پروانه است که 3 طبقه تخریب رأی صادر و به زینف هم ابلاغ شد. جریمه نقدی به چه مبلغ چقدر؟ جریمه نقدی هم حدود 4 میلیارد و 600 میلیون تومان. توجه کردین؟ فقط 3 طبقهش زیاد بود و 17 طبقه دیگهش که در بستر رودخونه جاجروده مشکلی نداره. سد لطیان خشک شد، اما اینا مهم نیست. مهم خط قرمز ماست که اگر استکبار از اون عبور کنه ما 3 روز و 3 شب تظاهرات خودجوش اونجا برپا میکنیم. یکی از موضوعات خنده‌دار دیگه‌ای که در هفته گذشته اتفاق افتاد و فقط میتونه در نظام مقدس رخ بده مربوط میشه به قدم زنی. وزیران امور خارجه ایران و آمریکا بعد از گفتگوی فشرده، صریح و جدی دوجانبه دقایقی رو در خیابان‌های ژنو قدم زدند. وای قدم زدند؟ اونم با وزیر خارجه آمریکا؟ این در انگلیسی؟ تو خونه من؟ پس بگو خونه من شده ستاد جنگ انگلیسا. خیلی چیز مهمی نبود به اعتقاد من.
ما در همه مذاکراتی که انجام میشه خب در فواصل مختلف یک تنفسی داده میشه، بریک به اصطلاح داده میشه. معمولا در هتل ها یا محل های مذاکراتی که قبلا بودیم یک حیاتی، فضایی برای قدم زدن وجود داشته. این در این محلی که این بار مذاکره میکنیم نبود. خب رفتن در خیابان قدم میزدن. در خیابان قدم میزدند؟ چه دیپلماسی ضعیفی. همین کار آقای ظریف موجبات خشم چندین دکتر رو در نظام مقدس برانگیخت، مثل دکتر سردار کریمی قدوسی و دکتر سردار نقدی که هر جفتشون دکترای دیپلماسی دارن. یکیشون گفت ظریف از چش من افتاد و باید از مردم عذرخواهی کنه. اون یکی دیگهشون هم گفت این از سر غفلت نبوده و اصلا اینا با هم تبانی کردن، که زیادم بی ربط نگفته. اما این واکنش ها واکنش دولتی ها رو در پی داشت و آقای دکتر نوبخت سخنگوی دولت این اظهارات رو خودتون ببینید. پیاده روی وزرای خارجه ایران و آمریکا در پیاده‌روهای وین که خبرساز شده و توضیح سخنگوی دولت. فکر می‌کنم خیلی سخیف باشه این که مثلا چون قدم زدن پس این نوعی دیپلماسی ضعیفی هست. اصلا من فکر میکنم که کسانی که به این نوع مسائل میپردازن کم دارن به این نوع مسائل میپردازن. بله این اظهار نظرها سخیفن، واقعا هم این آدما کم دارن. البته منظور ایشون این نبود که کم دارن ها، منظورشون این بود که در زمینه صحبت کردن و موضوع کم دارن یا کم آوردن. به هر حال هر چه زودتر باید تکلیف این دیپلماسی روشن شه و بالاخره یه نفر یا یه گروه راجع به اون تصمیم بگیره. وقت زیادی نمونده. هر چه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. با تشکر از تلویزیون اندیشه و با تشکر از همه شما همراهان. به صفحه فیسبوک برنامه سر بزنید و من را از نظراتتون راجع به برنامه آگاه کنید. تا دیداری دیگر، شب روزتان خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.